we learned from Elihu that God is not your enemy. پس از الیهو آموختیم که خدا دشمن شما نیست. That's what he says in verse 12. در آیه 12 این رو He میگه. says, I tell you this, you're not right, Job. God is greater than man. به ایوب میگه که من به تو پاسخ خواهم داد. ایوب حق با تو نیست. خدا بزرگتر از انسانه. So the next thing that Elihu says to Job, it serves as an encouragement to him, is not only God is not your enemy, but God is not silent. و دومین چیزی که الیهو به ایوب میگه و باعث تشویق ایوب میشه این هست که نه فقط خدا دشمن تو نیست، بلکه خدا ساکت نیست، سکوت نکرده. It's probably, as I've been in this work for a long time, it's probably the one thing I hear the most from people in my suffering. Where is God? He's not talking to me. از اونجایی که من سالهای زیادی رو در این خدمت هستم و از مردم بسیاری شنیدم، این جمله مشترک از همه کسانی که در رنج و سختی هستن شنیده میشه. در زمان رنج‌های من خدا کجاست؟ So let's see what Elihu says. Look in verses chapter 33 verses 13 through 15. خب ببینیم که الیهو به این سوال چطور پاسخ میده. پس از ایوب باب 33 آیات 13 تا 15 میخونم. چرا با او مجادله میکنی و میگویی او برای هیچ عمل خود به کسی پاسخ نمیدهد، زیرا خدا به یک شیوه یا به شیوه دیگر سخن میگوید، هرچند آدمی آن را تشخیص نمیدهد. در خواب، در رویای شب، زمانی که خواب سنگین بر انسان مستولی میشود، هنگامی که آدمی بر بستر خیش خفته است. Have you ever felt like God is far away? آیا شما هرگز اینطور احساس کردید که خدا فرسنگ ها از من دوره؟ Have you ever felt like God is cold or uncaring or silent? آیا تا حالا اینطور حس کردید که خدا نسبت به شرایط من سرده، اصلا اهمیتی نمیده و یا سکوت کرده در رنج های من؟ Well, Elihu reminds Job that God does speak. در حقیقت الیهو به ایوب یادآوری میکنه که خدا سخن میگه. But he speaks in ways that are different than we expect. ولی در طرق و طریق‌هایی صحبت میکنه و سخن میگه که متفاوت است از اون چه که ما انتظار داریم. You know, in one way, Job is right to argue his innocence before his three friends, because the narrator and God have both told us that in chapters 1 and 2, Job is innocent. There is no particular sin that ties him to the خب به suffering. نظر میرسه که ایوب حق داره که از بیگناهی خودش در حضور خدا دفاع کنه، چرا که راوی و خدا در باب‌های 1 و 2 حداقل به ما این رو نشون دادن که ایوب گناهی نکرده بود. به خاطر گناه و یا مشکل در زندگی ایوب این رنج‌ها بر او مستولی نشد. So in chapters 1 and 2, the suffering is not paying back Job for any particular sin. بنابراین در باب 1 و 2 متوجه میشیم که رنج‌های ایوب باز پرداخت یا نتیجه گناه و مشکل در زندگی شخصی او نیست. Okay, so this is important that you do this, that you have to separate chapters 1 and 2 from chapters 3 through 31. برای این هست که خیلی مهم هست شما باب‌های 1 و 2 کتاب ایوب رو از باب‌های 3 تا 31 جدا کنید. In chapters 1 and 2, you're right. Job has no particular sin tied to his suffering. However, in chapters 3 through 31, in the middle of his suffering, we're seeing some things about Job that are not healthy spiritually. در باب‌های 1 و 2 شما و من درست فکر می‌کنیم. ایوب هیچ گناه خاص مشخصی در زندگیش وجود نداره که این رنج‌ها به خاطر و نتیجه اون باشه در زندگیش. اما وقتی به باب 3 تا 31 نگاه می‌کنیم، قسمت دوم رو می‌بینیم، متوجه میشیم که هرچند ایوب بیگناه بود، اما در مرکز و میان این رنج‌هایی که متحمل میشه، شخصیت ایوب از لحاظ روحانی اونقدر هم سالم نیست. So the process of suffering gives us a picture into Job's heart, and what we see is the sin of pride. بنابراین تصویری که باب‌های 3 تا 31 از ایوب به ما میده
نه فقط درباره این هست که قلب ایوب چندان از لحاظ روحانی سالم نیست، بلکه درباره یک گناه به صورت خاص صحبت میکنه که در صحبت‌های ایوب زیاد در این باب‌ها دیده میشه، گناه غرور. Job thinks he is so innocent that God should speak to him directly, give a direct answer to his suffering. ایوب اونقدر خودش رو بیگناه و پارسا میدونه، مغرور هست نسبت به بیگناهی خودش، که میگه من انتظار دارم خدا بیاد مستقیم با من صحبت کنه، اونطور که من انتظار دارم پاسخ من رو بده. That's right. He believes that God should come down from heaven and speak to him face to face in kind of this public way for Job to be justified for his suffering. انتظاری که ایوب داره و میگه خدا اینطور باید من رو پاسخ بده این هست که خداوند از آسمان به زمین نزول کنه، رو در روی ایوب بیسته، در جمع، در حضور همه پاسخ ایوب رو بده تا بیگناهی و پارسایی ایوب در انظار همه ثابت بشه. But do you hear the pride in that? اما شما غرور رو میشنوید در این صحبت ها؟ I want God to speak to me, Job says, in my situation, in my time, in my way. ایوب اینطور میگه من انتظار دارم که خدا در شرایط من، اونجور که من میخوام و به اون طریق صحبت کنه. My righteousness, Job says, demands a special kind of conversation with God. ایوب اینطور میگه پارسایی و بیگناه بودن من این رو لازم میکنه که خدا با من به شکل دیگری صحبت کنه، مستقیم صحبت کنه. But Elihu reminds Job that God is speaking to Job. و الیهو در این آیات که خونده شد به ایوب یادآوری میکنه که خدا با تو صحبت میکنه. The suffering is God's speech to Job. رنج ها سخنان خدا به ایوب هستند. Suffering grabs our attention. It grabs us by the face and makes us look at the things that God wants to say. رنج ها باعث میشه که صورت ما رو بگیره، توجه ما رو به آنچه که واقعا خدا میخواد بگه جلب کنه. Yeah, Job is right. Chapters 1 and 2, Job's suffering is not for any particular sin. That's right. بابهای 1 و 2 درسته، ایوب به خاطر هیچ گناه خاص و مشخصی رنج نمیکشه، عادله، بله این درسته. But that doesn't mean that Job doesn't have sin. ولی به این معنی نیست که ایوب هیچ گناهی نداره. And in Job's case, that sin of pride can be a very big problem for Job. در این موضوع در رابطه با ایوب گناه غرور میتونه نتایج خیلی سنگینی برای او به همراه داشته باشه. So Job needs to stop and listen. What is God saying in my suffering? بنابراین ایوب نیاز داره که ساکت بشه و گوش کنه به این که خدا در رنج هایی که من متحمل میشم چی داره به من میگه. Look, this is a great point of application for believers. خب این گوش کنید چون این نکته خیلی خیلی عالی هست از لحاظ کاربردی برای ما ایمانداران به مسیح. Every difficult circumstance in the life of a believer is meant to be a tool that God uses to speak to his people. هر شرایط و وضعیت دشواری در زندگی یک ایماندار مسیحی همچون ابزاری در دست خدا خواهد بود که میتونه از اون طریق کاری رو بکنه یا چیزی رو بگه. Here's the problem. مشکل اینجا این هست. For most of us, we desire relief rather than relationship. برای اغلب ما ترجیح میدیم که حل بشه مشکل، راحت بشی تا اینکه بخوایم تو رابطه باشیم. In other words, we cry out for God. ما نزد خدا به زبان دیگه میشه گفت نزد خدا فریاد میزنیم. That's good. این خیلی خوبه. God help me in my suffering. That's good. خدایا به من در رنج هام کمک کنین، خیلی خوبه. But we don't stop and say, God, what are you showing me in my suffering? We cry out, God, stop my suffering. ولی خیلی کم ممکنه که ما میگیم خدایا به من نشون بده که در این رنج ها و سختی های من
چه چیزی داری به من میگی؟ ما اغلب فریاد میزنیم خدایا رنجهای من رو تموم کن. God, I'm in these difficult circumstances. What do I need to learn? کم میگیم در این شرایط سخت چه چیزی رو من میتونم یاد بگیرم؟ What are you trying to do, not just around me, but in me? چه چیزی رو خداوند سعی داری انجام بدی نه فقط اطراف من بلکه در من؟ You know, one of the effects of suffering is it causes us to stop. It breaks. You know what suffering does? It breaks our life routine. یکی از نتایج رنج و اهداف رنج ها در زندگی ما این هست که ما رو متوقف میکنه. در حقیقت اون زندگی و روند روزمره ما رو به هم میریزه، در هم میشکنه. And in that break, in that when our life's routine is upside down in crazy chaos, that's the time we say, okay, God, where are you? What are you doing? What do I need to learn here in this situation? How can I hear you best? در شرایطی که وضعیت و روند روزمره زندگی ما به هم میریزه، رنج ها و سختی ها میاد، تمام زندگی ما دچار هرج و مرج و به هم ریختگی میشه، ما دیوانه میشیم در این شرایط، نمیدونیم که چیکار باید بکنیم. اینجا جایی هست که باید بگیم خدایا کجا هستی؟ چه چیزی رو به من میخوای نشون بدی؟ چه چیزی رو به من میگی؟ میخوای چه اتفاقی در من بیفته؟ I raised 4 kids, but 2 boys. من 4 بچه رو بزرگ کردم ولی 2 پسر رو بزرگ And if I کردم. gave my boys instructions, sometimes I could watch their eyes. They were looking at me, but they were not engaged. Their eyes were still like this. میتونم بهتون بگم وقتی به پسرهای خودم یه کاری رو میخواستم بسپارم، یه چیزی بهشون بگم، تو چشمای من نگاه میکردن، میشنیدن منو ولی نمیفهمیدن من رو، از چشماشون مشخص بود. So I had to grab their face and put their nose to my nose, so I made sure their eyes were focused on me. And I would say, do you understand what I'm saying to you? وقتی که باشون صحبت میکردم چشاشون همه جا میرفت، دو میزد به قول ما. مجبور بودم صورت اونها رو بگیرم، یک جوری تنظیم کنم که کاملا چشم در چشم هم باشیم، متمرکز بشن به چشمان من و ازشون بپرسم فهمیدی بهت چی گفتم؟ Yeah, that's what suffering can do. این چیزی هست که رنج ها میتونن انجام بدن. It grabs our face and it puts our eyes in God's eyes so that God can say, listen to what I'm saying. رنج ها میتونن صورت ما رو بگیرن، به چشمان خدا خیره و متمرکز کنن و این رو بشنویم که خدا میگه گوش کن بفهم چی میگه. There's a great story from a Christian doctor who worked in India for years, and he really was the pioneer in managing leprosy. در حقیقت داستان جالبی هست از یک دکتر مسیحی در هندوستان، برای سالها کار میکرد. به نوعی میتونیم بگیم پیشتاز و پیشرو درمان بررس بود، جذام بود. You know, for many years, for most of history, people thought that leprosy was a skin disease. برای سالها شاید قرنها میتونم بگم مردم فکر میکردن جذام یک بیماری پوستی هست. And there are a lot of different kinds of leprosy, but the one that we face the most is not a skin disease, it's actually a nerve disease. انواع مختلفی داره بیماری جذام، ولی در اون شکل در حقیقت بیشتر دیده شدهش یا معروف و مشهورش بیماری پوستی نیست بلکه بیماری عصبیه. So nerves have a covering. So if this is the nerve, there's a covering around the nerve. And what leprosy does is it erodes or it removes that covering from the nerve and exposes it. اگر شما این انگشت من رو یک عصب در نظر بگیرید، این اعصاب پوشیده شدن در بدن ما و کاری که جذام میکنه این هست که به نوعی و به شکلی این حفاظ رو از روی این عصب برمیداره و از بین میبره. And so there's not the ability for the brain and the body to communicate about feeling. وقتی که این حفاظ دور اعصاب از بین میره، بین ذهن و عصب و بدن راه در حقیقت رابطه دیگه وجود نداره برای احساس داشتن، حس کردن، لمس کردن.
So a lot of the problems in leprosy was not from the disease, it was from cuts and burns that happened to the body that the person, because they didn't have any pain, because they had no feeling at all, but no pain, they didn't know that they had some kind of thing wrong with their feet or their hands. And it was the deterioration over time of the wounds that was the big problem, not the disease itself. بنابراین اکثر مشکلاتی که در بیماری جذام شخصی که دچارش میشه باهاشون دست و پنجه نرم میکنه به خاطر خود بیماری جذام نیست، بلکه اتفاقی که میفته اینه وقتی این حفاظ اعصاب از بین میره و شخص حس لامسه خودش رو از دست میده، متوجه نیست که دست خودش رو توی آتش گذاشته یا قطع شده انگشتش یا آسیب شدید یا دچار بریدگی عمیقی شده، چون هیچ حس لامسه‌ای نیست و این شخص درد رو احساس نمیکنه. به این خاطره که اکثر مشکلات در بدن به خاطر چرک و عفونت در این حالت زخم هاست که او هیچ درد و حسی ازش نداره. So he wrote a book called The Gift of Pain. و این شخص یک کتابی نوشت به نام عطا یا هدیه رنج، درد. And he said, you know, when you have pain, it makes you concentrate on a thing that's wrong, that you can fix, you can solve. ایشون در کتابش نوشته وقتی شما درد رو احساس میکنی این یک هدیه است، چون به شما کمک میکنه رو چیزی که خرابه و اشکال هست تمرکز بکنی. And so he said, you know, with leprosy patients, as they began to address, as they looked and say, oh, I've got a cut on my hand, I didn't know that, but I've looked, and I fixed that, then all of a sudden they didn't have all the problems they did before. They were able to keep their fingers and keep their hands because they paid attention to the suffering of their body. بنابراین به بیماران خودش اینطور توصیه میکرد حالا که حس نداری خوب نگاه کن، اگر میبینی دستت بریده اون رو پانسمان کن، خوب ازش نگهداری کن، هرچند که هیچ دردی احساس نمیکنی. و این کمک کرد به کسانی که جذام داشتن ولی انگشت و دستشون مثلا دچار آسیب میشد بتونن این اعضا رو حفظ بکنن به جای اینکه عفونت بکنه و کاملا از بین بره. And this is Elihu's point. You're suffering, and God is using your suffering to point out some things about you, Job, that are spiritually unhealthy. Let's address those things. و نکته صحبت‌های الیهو با ایوب در این آیات همین هست. خدا از این رنج و درد به عنوان ابزاری استفاده میکنه ایوب در زندگی تو تا چیزی رو که چندان سالم نیست و درست نیست رو به تو نشون بده. پس اجازه بده که خدا به تو بگه این چی هست. So God is not your enemy. God is not silent. And number 3, God has a plan. پس خدا دشمن تو نیست، خدا ساکت نیست، سکوت نکرده، و سومی این که خدا نقشه‌ای داره. So let's read verses 16 through 22. پس آیات 16 تا 22 رو میخونم. آنگاه گوش‌های انسان را میگشاید و به هشدارها او را به وحشت میافکند تا انسان را از اعمالش بازگرداند و او را از تکبر باز دارد. جان او را از گودال حفظ میکند و حیاتش را از هلاکت شمشیر. نیز انسان در بستر خود با درد تأدیب می شود، با شکوه و شکایت دائمی در استخوان‌هایش، تا اینکه جانش از نان منزجر می گردد و اشتهایش از لذیذترین خوراک‌ها. گوشت تنش چنان تحلیل می رود که از نظر محو می شود و استخوان‌هایش که دیده نمی شوند نمایان می گردد. جانش به گودال نزدیک می شود و حیاتش به حاملان مرگ. So all suffering پس همه رنج ها for believers and unbelievers برای ایماندار و غیر ایماندار have the same purpose هدف مشترکی داره to draw people to God. تا مردم رو به سمت خدا بکشه. Now for the unbeliever, برای غیر ایمانداران God will allow some people to taste his wrath against sinners so that they will repent. خدا برای غیر ایمانداران بعضی وقتا اجازه میده که ذره ای از خشمی رو که نسبت به گناه داره در رنج‌هاشون بچشن تا از گناه بترسن و به سمت خدا بیان. I don't know in Persian if you've heard this. There's an American phrase. It's kind of popular. It says that God
hates the sin but loves the sinner. نمیدونم که ما در فارسی ایشون پرسن که داریم این رو یا نه، ولی در آمریکا حداقل در بین آمریکایی ها این جمله خیلی معروفی است که میگن خدا از گناه متنفره ولی عاشق گناهکار. That's not entirely true. There's some truth to it, but it's not all true. حقایقی در این جمله وجود داره ولی کلیت این جمله حقیقت نیست. The truth is, God will destroy the sinner, not just the sin, but will judge the sinner with his wrath if they do not repent. حقیقت این هست که خدا نه فقط بر ضد گناه بلکه گناهکار رو هم نابود میکنه اگر از گناه خودشون بر نگردن و توبه نکنن. And so suffering is one of those tools that God can use to get people's attention, because a lot of times when you suffer, you begin to ask questions about the meaning of life and about heavy theological or life things. That's the time you're most open. بنابراین رنج و سختی یکی از ابزارهایی هست که خدا استفاده میکنه، چون وقتی انسان چه ایماندار چه غیر ایماندار در رنج و سختی هست، اونجا جایی هست که سوالاتی درباره معنا و مفهوم هستی، حیات، زندگی، ما، خدا، همه اینها در رنجهای ما این سوالات پرسیده میشه و خدا میتونه از همه این طرق استفاده بکنه و توجه و تمرکز اون انسان رو به سمت خودش بکشه. For the believer, suffering is a tool to help us evaluate how we're doing with God. برای ایمانداران اما رنج میتونه به عنوان ابزاری باشه که ما رابطه خودمون و وضعیت خودمون با خدا رو ارزیابی کنیم. In other words, I know that God doesn't have wrath for me. My account is clean and I'm right before him through Christ. به زبان دیگه میشه گفت من میدونم به عنوان یک ایماندار که حساب من در حضور خدا پاک هست، هیچ غضبی از جانب خدا در حساب من وجود نداره و من در حضور خدا پارسا هستم. But there may be parts of my life that are not properly aligned with God, and that God is using suffering to show me these things. ولی در عین حال میتونه قسمت‌هایی در زندگی من یا قسمتی در زندگی من وجود داشته باشه، هرچند که پارسا هستم در حضور خدا، اما این قسمت از زندگی من در راستی با خدا در اون شکلی که او میخواد نیست. پس خدا از رنج‌ها در زندگی من استفاده میکنه تا در این قسمت من رو با خودش همسو و هم مسیر کنه. So if I were to ask you, how is your relationship with God? اگر از شما بپرسم رابطه شما با خدا چطور هست؟ You probably would answer me a little bit like the three friends might answer. فکر میکنم پاسخی که شما به من بدید خیلی بیشتر شبیه جوابهای این سه دوست ایوب هست. Your answers, how's my relationship with God? Your answers would be performance based. در حقیقت پاسخی که شما به این سوال میدید که رابطه من با خدا چطور هست بر روی اتفاقات خواهد بود. چه چیزهایی در زندگی من داره اتفاق میفته، چه رفتارهایی هست. How's your relationship with God? رابطه شما با خدا چطوره؟ Well, I go to church. میرم کلیسا. I read the Bible. کتاب مقدس I میخونم. pray. دعا میکنم. I avoid some of these sins that are really bad. این گناهایی که بعضی از این گناهایی که خیلی بد هستن رو انکار کردم و استفاده نمیکنم، کار نمیکنم. But that's a little bit like the way the three friends would evaluate spiritual health. به نظر میرسه که این بیشتر شبیه طریقی هست که سه دوست ایوب سلامت روحانی رو ارزیابی میکردن. So let me ask you these questions. حالا بذارید من این سوالات رو از شما بپرسم. When a driver rushes up ahead while you're driving in the streets of one of your cities in Iran and they drive ahead and cut you off, how do you respond? سوال خیلی خوبی هست. حالا فرقی نمیکنه که شما کجا در ایران دارید رانندگی میکنید، ولی حتما با این وضعیت روبرو شدید به کرات و دفعات زیاد. وقتی توی خیابون رانندگی میکنید یه ماشین دیگه میاد و میپیچه جلوی ماشین شما، مسیرتون رو میبنده، شما رو متوقف میکنه، ترافیک ایجاد کنه، واکنشتون اون لحظه توی ماشین پشت فرمون چیه؟ Like happened to us this morning. امروز صبح که ما میمدیم این رو تجربه can't tell them how I did because I don't want them to know. ولی من نمیگم ما چطور به این
اتفاق واکنش نشون دادیم چون نمیخوایم شما با چیزهای خشن روبرو بشید. Or when the local police come at your door and begin asking you questions about your Christianity. وقتی که پلیس میاد خونه شما رو در میزنه و در رابطه با ایمان مسیحی شما شروع میکنه شما رو سوال پیچ کردن. How do you respond? چطور جواب میدید و واکنش نشون میدید؟ When your neighbors are difficult, when your boss is unreasonable. وقتی همسایه های شما سختن، وقتی رئیس شما در محل کارتون بی دلیل اذیت میکنه. When your kids are rebellious. وقتی که بچه های شما سرکشن. When your cancer treatments aren't effective. وقتی که این پروسه درمان سرطان شما درست پیش When you نمیره. lose your job. وقتی کارت رو از دست میدی. When you lose your money. وقتی پولت رو از دست When میدی. you lose your wife. وقتی همسرت رو از دست How do میدی. you respond? چطور واکنش نشون میدی؟ That response is a true picture of how your spiritual health really is. واکنش در پاسخ به این سوالاتی که پرسیدم حقیقت رابطه و سلامت رابطه من با خدا رو Because نشون میده. suffering gives us a true picture of what we think about God. چون رنج ها تصویر درستی به ما میده که ما در رابطه با خدا چطور فکر میکنیم. Complaining, جر و بحث، شکایت، anger, خشم، frustration, عذاب، love, joy, peace, محبت، patience, عشق، kindness. صبر، خویشتن‌داری، شفقت. All of those things come out when you suffer. همه این چیزها وقتی که ما رنج میکشیم بیرون زده میشه از ما. Job is right. There's nothing in chapters 1 and 2 that causes Job suffering. And there's no sin that causes Job suffering. ایوب حق داره. در باب 1 و 2 هیچ چیز در زندگی او دیده نمیشه که دلیلی برای رنج‌های او محسوب But بشه. chapters 3 through 31, باب‌های 3 تا 31 اما we see Job struggle with arrogance. می‌بینیم که ایوب با شک داره دست و پنجه نرم میکنه. And that pride is a problem that must be addressed. و غروری که در زندگی ایوب هست مشکلی هست که باید مخاطب قرار داده میشه. It's a deadly sin. گناه مرگباریه. And God will not let his people stray off the path without bringing them back. و خدا اجازه نمیده که قوم او، مردم او از اون خط و مرز عبور کنن قبل از اینکه سعی کنه اونها رو برگردونه. God has a plan. خدا نقشه‌ای داره.